به نام خداوند بخشنده و به نهایت مهربان. اما بعد سلام و درود هموطنان عزیز، با شما هستم عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. امروز خواستم درباره عیدگردک یا که درباره نوروز صحبت بکنیم. برادران گرامی، کسانی که ما را میشنوه، خواهش میکنم که صدای ما اولین درجه خوب باشد. نویسید که صدای ما خوب است که ما شروع کنیم برنامه را. انشاءالله که صدا باشه میریم. نویسید که صدا هست یا که نه برادر عزیز. خب چی گفتنیم؟ ما امروز درباره صدا خوب است. تشکر زیاد برادران عزیز، کسانی که ما را پیگیری میکنه یا که دستگیری میکنه. خداوند نگهبانتون باشه. خب ما امروز درباره عیدگردک میگن که در تاجیکستان عیدگردک نکنی، گودک‌ها را میگن که عیدگردک نکنی. ما در این موضوع صحبت میکنیم درباره عوفی که رحمانوف کرد. یک عوفی که این بیزنس بود، اونجا یگان آدم سیاستمدار آزاد نکردند یا که یگان آدمی که مخالف رژیم رحمانوف بود اونها را آزاد نکردند. تنها نمیدونم کدام قلاب و کدام نرکمن و کدام دزد کدام همین ها را آزاد کردند. این حکومت که خودش دزد هست، قلاب هست، تنها همین گونه انسان ها را آزاد میکنه. غیر این صورت یگان مخالف ما ندیدیم که آزاد کرده باشد. این 180 چند نفر آدم. خب میریم سری موضوع گوش میکنیم که یک روزنامه نگار یا که یک در تاجیکستان چه اعلام دارن که چیکار کردن ممکن است، چیکار کردن ممکن نیست. خب سرایست معارف شهر دوشنبه با نشر یک اعلان از تمام پدر و مادران خواهش کرده است که فرزندان خود را از رفتن به عیدگردک منع نمایند. طبق بند دوم ماده 9 قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان در روزهای عید رمضان و عید قربان، دسترخوان کمخرج آراسته، زیاده روی، اسرافکاری، تقدیم شیرینی و تحفه یعنی عیدگردک منع است. آمده است در خبر. رئیست معارف شهر دوشنبه از والدان خواهش کرده است که در روزهای تعطیل بهاری فرزندان خود را به خواندن اثرهای بدیعی هوسمند نموده با مقصد پیشگیری حادثه‌های ناخوش نقلیاتی و گم شدن کودکان فرزندانشان را از رفتن به عیدگردک منع نمایند. پردیفین هب هنگام درد سر، درد بوغم و دندانها توصیه داده می شود. پردیفین از شرکت وگا فارم پردیفین هب را از داروخانه ها پرسان شوید. خب اینجا شنیدیم که چی گفت که ممکن نیست که کودک ها بروند نمیدونم عیدگردک بکنن. پدر و مادر را هشدار دادن که فرزندهاتون نگاه بکنن در خانه هاتون که کتاب‌های بدیعی شما بتین بخونن. ما زید نیستیم که فرزندها کتاب‌های بدیعی بخونن و فرزندها پدر و مادرها را گوش بکنن. صورتی که حکومت داره امروز معن میکنه عیدگردک برای کودک ها. ما از حکومت طلب میکنیم که حکومت صورتی که کودک ها را شما نمیمونه عیدگردک بروند، یک نوار روزی میگذارون شما سری راه این خیلی کودک ها را هم بگیره که اینو پگه چی میشوند. میری Si
خب زیاد نمیمونمش، این طولانی است. نگاه کنید که گودک ها با ایدگردک نمیمونند که گودک ها در یگان توی یگان معرکه یگان جا میروند رقص میکنند، سری راه این چیزا یگان کس نمیگیره. برای که رحمانوف دیروز چند روز پیش یک کودکی نمیدونم 10 ساله 8 ساله برآمد باید مادر خوند. رحمانوف در روز 8 مرد بود به فکرم. همون کودک شعر خونده، رحمانوف شیش خندیده نمیدونم خرسندی کرد. صورتی که کودک ها را میمونین میروان رقص میکنن، دموکراتیش همینه که بمونه مسلمان ها هم ایدهاشون بکنن. امروز نوروز ایدی نمیدونم زردوشت ایدی یک اجنبی ای برای من بگونه نوروز. امروز داره شما نوروز ای روز 21 تا 29 اعلام کرده که نوروزی در تاجیکستان. من زید نیستم که شما نوروز قید میکنید. کسی که نمیدونم زردوشتی یا که غیر مسلمان قید کردن گیره هر روز در اروپا یا در امریکا سال نو نمیدونم 1000 پرزنیکاشون قید میکنن. من زید نیستم. نه که وقتی که میگه شما که دولت ما دموکراتیه، ما مسلمان ها رو هم بگذاره که ایدها مونه بکنیم. در دسترخوان ما شما کار دارین. یک باید با 1.5 باشه، زیاد نباشه. باید نمیدونم چند نفر خانه همون انسان ها باید بیای یا که نیاید. توی میکنیم بگیم که 80 نفر زیاد ممکن نیست. شما نمیدونم همین آدمایی که همین قانون ها را میبرونه شما با گیجاتون فکر میکنید. شما خودتون میدونه که ما مردم تاجیک چه اولاد داریم زیاده. بچه تقوی، بچه خاله، بچه عمکی، بچه خاله، دختر عمه، دختر تقوی، همینا را ما فایرات کنیم 500 نفر میشود. بیگانه اوست بسه هم قشلاقی، یار رفیق، هم صنف، هم کورس، نمیدونم این زیاد میشود. شما برای چی یک قانون قبول میکنه که خر خنده میگیره بزا بازی؟ کنشتن لوبای انسانی که داره امروز در تاجیکستان یگان معرکه میکنه، اونا قانون شکنی میکنن با این قانون شما برآوردگی. شما ببینید که اینا چی کار میکنن. یا که برآورد رحمانوف نمیدونم یک سپیکتاکل کرد که چند نفر کرد گفت اکا آزاد میکنه، از زندان عفو میکنه. بیاره که در بین همین ها یگان نفر بود که همین حکومت تنقید میکرده، امروز برآوردنش از زندان بگم که اینترویو گرفتن. نوارا میمونیم تماشا میکنیم برادر عزیز که چی میگه. در بشردوستی و رعیت پروری پیشوای ملت محترم امالی رحمان اجرا شد. از 200 نفری در روز اول به آزادی برآمده 96 نفرشان محبوسان مؤسسه اصلاحی 3 کسر 6 نظام عمومی در ناحیه یاوان می باشند. من از پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان صدقا می‌دارم که ما جوانان را امروز دقت بتیده مردم، دقت پروست در این سخنهای این بچه دقت بتیه که چی میگه. میگه من تشکری میکنم ای رحمانوف برای که این نفر کیه، ستاتیه این چیه، این با کدام جرم برده محکم کرده. این یا که یگان دزد با، این یگان دزده، یا که یگان قلوبای، یا که یگان نرکمنای. رحمانوف این عفو کرده است. کنش نمیبره میگه که ما تشکری میکنیم ای پیشوای ملت که ما این نرکمن ها را یا که دزد ها را جوان مدیده گفت آزاد مون کرد که با دلشی ببریم همین کارا را بکنیم. شما یک آدم یا از زندان ببراره به مثل شاکرجان حکیموف، به مثل محمد علی حیید، به مثل دیگر برادرای هستند که یگان کار کردن میتونن برای ملت، شما اون نفرها را عفو بکنید. یک گله نمیدونم دز نرکمن
علا فروش شما کجا آف کده شده؟ این یگان اقتصاد دولت نه پیش میبره نه قفو. اینو را برو ورده تماشا کنید با قتل کشتار با دزدی با در اوج میشوه. شما چه دانسته بگیره که نفره که یک کار یک بار کرد دیگه بار سوم بار هم میکنش. با تنبال یک نفره که در زندان شیشتگی میدونه که زندان چیه میبره اجونش او سر شیدگی میره با کارش میکنه با میره زندان. به همین خاطر باید شما یک کار بکنه که سری راهی زندان شوی مردم شما بگیره. شما کاری نکنه که مردم برای زندان بکنه. ما حکومت طلب میکنیم که بیاید صحبت بکنیم، بیاید یک کاری بکنیم که با منفعت ملت باشه. سبب در چی است که من امروز کمبودی شما را میگم یا که یا برنامه خدمت پیشنهاد میکنم که میخوام که مردم به خودم جلب بکنم که میخوام رئیس جمهور باشم، شما را چشماتون سیخ میزنه. خیلی دولت دموکراتی که حقوق بنیاد است. ما دیدیم که چند نفرهایی بودن که در درنی تاجیکستان برآمدن. برادر فراموز ارگشف از بدخشان خواست که نامزدی خود را بگذاره. متاسفانه شما نمانده که او بچه آرزوهاش جامعه عمل بپوشند. شما برده اون نفر از 30 سال زندان کرده. سبب در چیه که شما فراموز ارگشف آزاد نکرده یا که فراموز ارگشف یا که شکرانه حکیم بره یا که دلیر امامعلی یا که چند روزنامه نگارایی که ای جای شما کار میکردن. سبب در چی بود که شما اونها را باز نکرده؟ اینا کیان که شما اینا را هوی کرده؟ اینا را یگان نفر نمیشناسه. ممکن که همینا را پدر و مادرشون بیزار باشن. همینو یا آدمایی را شما عفو میکنه یا که نمیدونم رها میکنه از زندان که آدما در جامعه یگان فایده نمیارن. خب دلش گوش میکنید. آزاد گرداندن. ما کوشش می‌نماییم که دیگر به این خطاگی راه ندیم و به این وطن زیبا و روستای خود خدمت کنم. توسط تطبیق اقدام‌های انسان‌دوستانه و غمخواری‌های پیوسته از نخستین سال‌های صاحب استقلالی تا به قبول سند نوبتی از مؤسسه‌های سرریاست اجرای جزای جنایتی نسبت به 102671 نفر عفو یا سند بخشش جزا تطبیق گردیده است که از اینها 58233 نفر از ادای جزای جنایتی آزاد کرده شدند. آزادی نعمت بسیار بزرگ است. برای همین به قدر نعمت آزادی رسیدن در کار است. ما خوشحالیم که ما را آزاد کردن، مینداری میکنیم، شو بکنیم دیگه همه کارا نشوند. خلاصه برآوردم که با زندگی نو شروع کنم، دیگر به کار دست نزنم و در روز اول تطبیق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره بخشش جزای شخصانی که به محروم ساختن از آزادی محکوم شدند 96 نفر محبوس از مؤسسه اصلاحی 3/6 شهد آزادی چشیدند. احساسات خرسندی اومدگی خرسندی چی گفتن نمیتونه. همه دنیا تینجی باش، آرامی باش، همه فرزندای ما خدمت خلق وطن نکنن و فقط سایبانی دولت باشن. عملی سازی سند بخشش جزا خصوصیت دوروی داشته آزاد نمودن محبوسان از دیگر مؤسسه‌های اصلاحی مرحله به مرحله صورت میگیرد. تشبوس نوبتی که از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان روی دست گرفته شد کم نظیر بوده نشانه فضیلت‌های نیک انسانی و افاده پرینسیپ گومانیستی می باشد. اصلاح شدیم. این دمو یک درس بود. خب این یک درس بود برای این نفرها. این نفرها را کی میشناسه؟ اینا چیکار کرده میتونن برای پیشروی حکومت؟ اینا اویلای خودشون نگاه کردن نمیتونن. این نفرهایی که امروز دارن اینا هوشون کردن که عفوشون کردن. اینا یگان هنری دنیایی نداره. سبب در چیه که حکومت یک آدمایی را که عفو میکنه که او آدما ای فایده شونده زلالشون بسیاره به جامعه. من این گپ میگم شما تماشا بکنید که همین نفرهایی که ای زندان عفوشون کردن نه
ولی اینه بعدی نوروز چند چه ببینه که گاو دزید مال دزید نمیدونم پل دزید چیکار کرد با بردن ایسرکه زندانش کردن. سبب در چیه که شما این همین کارو را میکنی؟ برای چی اینا را هوی میکنی؟ اینا در کار نیستن. شما یک نفرهای را آزاد بکنه که اون نفرها فایده بیارن برای جامعه تاجیک. خب اینجا درباره کی میخوام صحبت بکنیم؟ کم ترک درباره گیجاشید، درباره رستم امام علی. وطنان عزیز، همه شما و کل فرزندان تاجیکستان را که بیرون از کشور کار و زندگی دارند و افتخار سال نو اجدادی یعنی نوروز که با تشبث مملکت ما مقام بین المللی گرفته است صمیمانه تبریک و شادباش میگویم و خاندان هر یک فرد کشور سلامتی. رئیس شهر چند وظیفه تا این دم داشت. این نفره که نمیدونم در خارجه رفتگی خوندگی در روزی تویش دیپلم پدرکش کردگین ای دانشگاه ملی تاجیکستان. خواندن این شما ببینید که این زبانی تاجیکی را خواندنش چه خیلی میخونه و بعد شما فکر کنه که پگه انسان میاد نمیدونم فرانسه میره یا انگلیه میره یا آلمان میاد بعد چه صحبت میکنه قطعی بگیم که خارجی ها. این زبانی تاجیکی را خواندن نمیتونه. در پیش اکران موندگی تماشا کنی خواندنش تماشا کنی. آسایش و اقبال بلند آرزو می‌نمویم. نوروز جشن بزرگ قوم‌های آریایی یعنی نیاگان تمدن‌ساز ما تاجیکان میباشد و تاریخ بیش از 6000 ساله دارد. با گذشت عصرها این آیین زندگی بخش و قلمروهای دیگر پهن گردیده و جشن دوست داشته مردمان گوناگون تبدیل یافت. زیرا نوروز جشنی است که طبیعت مردمی و آمایه داشته ملت و خلقیت‌های مختلف را صرف نظر از نژاد، زبان و دین و مذهب آنها دین و مذهب گفته نمیتونن. اینا ذهنشون نگیره که یکون چیزی مسلمانی را بگیرن. واقعا هم برای نفرهایی که امروز واقعا کدرن در خارج هستند یا که در زندان هستند در تاجیکستان، برای ما ننگه که یک گوساله سیوخر به زبان کوچگی امروز رئیس یک شهر سواد نداره، یگون چیز نداره همین انسان. من بیا این قطعی من دبات بکنه همین آدم، من گپزنی را بس میکنم که همین رستم امام علی منظوره. با کدام لوز او میخواهم من با همون لوز قطعی صحبت میکنم. این من ویزف بر رستم امام علی مرحمت در برنامه من بیا. من هر روز شنبه ساعت 3 یا ساعت 5 به وقتی آلمان برنامه دارم. وقت جدا که 10 15 20 دقیقه نیم ساعت بیا صحبت بکنیم. تا اگر ایمان زور باشی من دستام همه تکمه سیاست میبرم میرم. نه که شما خواندن تو نبین، شما ایروی گزید، من در حیاتم ایروی گزید خواندگی نیستم. من چیزی از قلب می چیزی که در سر می همون میگم. شما درباره یک مسئله یا موضوع تیور کرده در درنت نتونی. اینجا مونده پیشی از تلویزیون کلان موندگیان شتگی چخت هم تایی سوده رنگی هایکل وره خونده سوده خوش قوق این اتبین میگوی که چند میلیون دلاری ما این قرض داریم. این ببین گردی هم می آورد و با آنها شادی و نشاط می بخشد. سبب از جانب بسیار کشورهای جهان دستگیری یافتن پیشنهاد تاجیکستان و سال 2010 با قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد
مقام بین المللی گرفتن نوروز محض در ماهیت و طبیعت مردمی داشتن آیین‌های این جشن فرخنده میباشد. ما تاجیکان افتخار داریم که این جشن جهانی گردید، ولی بیشتر از بله همین شما بوده که همین نوروز جهانی گشت. اگر نه شما نبوده مثلا رودکی سینو و عمر خیام و ناصری خیسره و اینا را دیگه یگان کس نمیشناخت. همین شما اومده و تاجیکستان مردم شناخت. شما اومده که این مردم بخاری و بزلیلی برده. امروز میبرویند با شرم نکرده ما بین المللی کرده، ما اگر نمیبودیم این خیلی نمیشید، ما نمیبودیم او خیلی نمیشید. شما اگر نمیبودیم من مطمئنم که مردم ما کو 10 چند پیش رفتگی بود. شما اومده فضای مردم تنگ کرده، دموکراسی نه آورده به مردم، اومده داره ظلم میکنه به مردم. یک کس سخن گفته نمیتونه، یک کس ناراضی باشه اگر ای شما حتما اون انسان رو که قتل میکنه و میبره زندانش میکنه. شما دجه همون طرفدارای خودتونم میبره محکم میکنه. شما خب پاتو بیرحم کی؟ همین خطاب من برای چی اینم جداوز من چی میخوام بگم ده به همین مردمی که ما را تماشا میکنن، طرفدارای نمی رژیم امروزه. چند جوانای هستن که امروز دارن طرفداری حکومت میکنه. من یک چیتون میگم ده، شما نگاه کنید که همین چی نام داشت ادیبه باختری طرفداری حکومت میکرد، هر روز مخالفین سنگ میزد، دشنام حقارت. امروز در کجای؟ در زندان. برای چی؟ برای که یک کمبدی حکومت گفت که رئیس قرغان تپه همین مصرها را نگه نمیکنه که هم مجا جزیر بوده، گرفتن بردن محکمش کردن. در نظر نگرفتن که او یک جوان فعال بود و ضد مخالفین گپ میزد. هیچ چیزا به نظر نگرفتن. اینا یگان چیزا به نظر نمیگیرن. شما اینا قضیه ما میزنه خدا نکنه در بالا یگان چیز میغجه، یگان پچاقی بنانه، یگان چیز در میغجه، بعد میبرن زندانتون میکنن. در شما همین چیز در کاره. شما مرد واره زندگی کرده نمیتونه، یا که مرد باشه یا که در خدمت مرد باشه. همین دو یک زندگی کرده میتونی. غیر این صورت آدمایی که در طرفن انشاءالله که هم در این دنیا خار میشون هم در اون دنیا. به همین خاطر برادرای عزیز به طرف نباشه. کسانی که ما را میبینه خواهش ما همینه که برادرای عزیز در ما ابونه شوه، بمونه لایکاتونا. کسانی که میخواهند وارد استودیو شوند صحبت بکنن، برادرای عزیز در کامنت ذکر کردگی لینکی ما که به استودیو وارد شوه یا که در زیر نوار گذاشته شده است، میتونه که بیاین فکر نظرهاتون در همین باره زندانی ها یا که در باره نوروزی، در باره عیدگردک، در همین سه موضوع میخواهیم که امروز صحبت بکنیم. نوارها زیادن راستش من نخواستم که زیاد اینجا نوار بمانم یا که اینه تخم بیرونی دیگری. خب یک میون خیلی صدا تانه کشوه، من شما را قبول میکنم صحبت کنیم. سلام علیکم. میون خیلی بفرمایید. خب میون خیلی نیست. خب برادران عزیز، کسانی که میخواه وارد استودیو شوید صحبت بکنین، همه چیزاتون اجازت بدین پسان وارد استودیو بشین، برای که من نمیتونم شما را قبول کرده. خب
اینجا درباره این یا اوصاف کنه که دیگه برمده. سلام علیکم. پناه یا اوصاف کنه که دیگه برمده. بازم نمیدونم تنقید، تحقیر، دشنام یا که هر چی میگن زیدی مخالفین، این چیزا من قبول ندارم. شما باید کارای خودتون بکنین. بره شما بلاگر شاعری، بره نویسندگی تک بره. شما راست با سیاست کار نگرفته، کار نگیره که یک نفر دیگه اگر به یک نفر دیگه مشکلی سیاسی داره شما بگیم که اوصاف کنک نشه. این چیست؟ همین کلمه های من، همین سخنهای من برای تا همین آدمی که همین هموطنان عزیز، انا ویدیویی که من نسبت محمد اقبال سگ کرده اینه تحقیر نگاه کنه که این آدم میبروید تنها تحقیر یا که دشنام یا که این همین خیلکی تو برای خدای خط بگویی، برای نمیدونم در همو دهات نمیدونم سه و کدی خطا بشونی بگردی ساز نیسته. ما بطه که کار نداریم. نه ما مخالفین یگان بار رفتیم که شرایط خوبن یا که بدن یا که یگان چیزای. ما میخوایم که تو آزاد باشی برادری عزیز. تو نمیتونی چیزی که در دل تا هم چیزا بگوی. والله قسمه چیزی که در دل تا تو گفتش نمیتونی. امروز میبروی زیدی مخالفین سنگ میزنی، اینو را گوش نکنی و او را گوش نکنی. همین مویم 5-6 نفره که برنامه ساختگی ما میخوایم که رحمانوف سرنگون بکنیم، همین ما میکنیم. شما یگان کار نمیکنید. بجایی که خاموش لااقل بیسته کو این برد کردن ما میبروی ایزو نمیکشه. ای بچه رحمانوف میروه پگه این ویدیو میمونه در یوتیوب. شما شرم نمیکنه که همین گپا را گفته زید یک برادرت. نه من، نه محمد اقبال، نه کبیری، نه یگان مخالفه که هسته امروز یگان تا این در زلال شما یا که در بدی شما نیستن. به خدا قسم من چیزی که من میدونم این همین مخالفین در بدی مردمی تاجیک نیست. میخواه که خوبتر شما زندگی کنید. شما سوی داشته باشه، شما جای کار داشته باشه، شما در روسیه لط کوپتو کردن صاحب داشته باشه. انا این چیزا میخوانی مردمی مخالفین. شما میبروی بازم نمیدونم زیدی مخالفین یک گپای میگه که شما خدا بترسه این رحمانوف میروه. بگفتن شما را می رحمانوف میروه. بعد چکو میکنین؟ ما میویم پگه که به که میگن نمیرسه. ما آدم های نوبه نبو انشالله که یک دور تا میخره با میویم و میخریم. با اون محل با کدم رو مثال تو مردمی مخالف تماشا میکنی که یکن بروشون مینگریده. نمیتونی. خب برادران گرامی قدر، من خواهش میکنم که همین محل برنامه ده حاجی خیلی بیا. خب و علیکم السلام برادر عزیز، شما در برنامه قرار داره؟ تمام خدا نگهدار. تمام خدا نگهدارت. خب خوش میکنم که برادران گرامی، کسانی که میخواه صحبت بکنه ما را بعدی برنامه ها زنگ بزنه. وقتی برنامه مثلا هر خیلی گپا را من نمیتونم در اینجا گفتم، که من چی نقشه دارم من در اینجا نمیگم. من نقشه های عمومی تنها میتونم بگم در یوتیوب. چیزی که من بجایی میخوام به نفرها دارم انجام داده شدم، این کار من یگان محل در اینجا نمیگم که رحمانوف میلیون های من نال. شما فکر کنه که 0 به میلیون هازی زده شده. این غیر امکان های.
نکی با همین کار کرده شدیم. به همین خاطر برادرای عزیز بی‌طرف نباشه، بیاید برای مخالفین باشه. ما برنامه داریم، میخوایم که یک کار بکنیم، کسانی که واقعا هم میخواه یگان کار بکنیم. خب این درباره این اوصاف کنه گفتیم. اشکالب که محمد اقبال گوش نکنه و این همی سفسطه و فکر که ویدیو را مردم دیدگی های من نخواستم دیگه زیاد بمونمش، اینجا دشنا میکنه بدبخت. خب نگاه بکنه که مردم، ما تنها میخواهیم که مردم زندگی خوب داشته باشه، یگان چیز دیگر ما نخواستیم. ما میخواهیم که مردم سوید داشته باشه. خب صدای ما هست یا نیست؟ اینجا ما او را کده رفته شدیم. بله، در همین چت خواهش میکنم که کم کمکی اگر ما یگان کمبودی داشته باشیم بنویسه برادرای عزیز، فکر نظرهاتون رو بنویسه. ما فکر نظرهای شما رو میبینیم برادر. صدا خوب است، تشکر زیاد برادر عزیز. نگاه کنه که حکومت همه کار نسبتی همین مردم کرده شده، سوید ندارن. مثال هزاران مشکلی است، باز هم مردم ما خاموش است، صدا بلند نمیکنه. خواهش میکنم که برادرای عزیز کسانی که وارد میشه اجازت بتین پسان وارد بشین، برای که من شما را خیلی نمیتونم قبول کرده. کلوب 0101 برادر عزیز، من نمیتونم شما را قبول کرده برای که شما اجازت نداده. خب اینجا بازم همون لینک در کامنت اگر شما بدروی هم زردک است، درخشان تیوی هم خیلی نویستگه، همون زیر میکنه پرموی همین بگیم که به استودیو میارد، یگان مشکلی نیست. خب برادرای عزیز بی‌طرف نباشید. ما را 300 چند نفر تماشا داره. خواهش میکنم برادرای عزیز که بمونه لایکاتون در کانال ما آبونه شوه. آبونه شدن فراموش نکنه برادرای عزیز. ما را 300 چند نفر تماشا داره، متاسفانه ما 60 لایک هم نداره. برادرای عزیز بی‌طرف نباشه، سبب همین لایک ماندن شما زیاد شدن بینندگان میگرده، خلاص. غیر این صورت یگان چیز دیگر نیست. به همین خاطر برادرای عزیز کار بکنه که برنامه‌های ما را دستگیری بکنیم، ما بتونیم همه کسا یک کار بکنیم که رحمان فا شکست بتیم، بیایم یک حکومت بسازیم که مردمی باشه. خب امروز برادر عزیز نگاه کنید که در یوتیوب یا که در فیسبوک تنها گپی بگیم که محمد اقبال میروه یا که گپی کبیری میروه، من در یک چه حیران میمونم. ده مردم پروست من هم یک چند تا پاست کردم و بعد مردم برآمدن فکر نظرهاشون گفتن. من یک چی میگم، مردم باید ما به هش بیاییم، باید ما یک کار بکنیم که کار باشه، باید ما یک کار بکنیم که همه به مردم یگان فایده بیاره. مثال یک پست میکنیم یا که یک کس سفید یک کس سیاه میکنیم، این برای من نمیدونم ده اوقات قبول نیست. رحمانوف در تاجیکستان موندگی های ما در اینجا بین خدمم نمیدونم چیزی را تقسیم کردگی نیستیم ده. به همین خاطر برادر عزیز باید ما کاری بکنیم که ای چیزا رها بیاییم. من چند قپش گفتگی بودم که در این بین بزها هستن، حکمتی ها هستن، میاین ما را همه مونه این مونه باویمون در همین اروپا جنگ میدازن،
موفقم کشیدم. همه همین کارا رو میکردن، گپ من یک نفر گوش نمیکرد. برادرای عزیز، میگفتم که این نفرها آدمای نمیشیدنی هستند، این نفرها بزن، دکزت نداری گپ نزن. دکزت ندارم، تمام، گپ نمیزنم، سلامتون میرسونم، کارا را کرده شدیم. خب چی گپه که امروز دارن مخالفا بین همدیگرشو دست به گریبانن؟ ما با جایی که امروز یک برنامه بسازیم، همه مخالفین سرجم بکنیم، یک کاری بکنیم بریم رحمانوف سرنگون بکنیم، یک دولت مردمی بسازیم، ما یا که محمد اقبال گنده یا که کبیری گنده، بچه این نیری بای نیمیه سای، اون کاری درنی یک حزب می فراشو شب و شب بینم، کاری اونها. من در مردمی در عموم حیرون میشم که هر کس مثال میبره یک گپای میزنه که خر خنده میگیره بزه بازی. زیاد گپای هستن که باید مورد چون صحبت کرده، نه که اصلا من یک دوست ندارم، 5-6 سال شده اروپا، یک دوست ندارم، نمیخوام که یک دشمن پیدا کنم. کسی چیکار میکنه؟ مرحمت، خدا نگهبان تو بشپه، نه که من میگم که باید ما یک کار بکنیم که یک جا باشیم و بریم رحمانوف سرنگون بکنیم. فکری من نه این چیزه. راسته شما اگر مردم اهمیت دادگی باشه، سیاست های دولت های روی دنیا، مثال میگیرم ازبکستان و تاجیکستان یک دست چپ بدن، نه؟ بعد اسلام کریموف رفتن، یه شوکت میرزیویف اومد، تاجیکستان بر ازبکستان بگیم یک رابطه دوستی و نمیدونم یک عالی جناب شید. من در یک چی حیران میشم که امروز سهراب ظفر نیست. اگر کسانی که مثال الرژی داشتن از سهراب ظفر یا که نمیدونم نمیخواستن سهراب ظفر، امروز او برادر در زندان ای. بیاییم ما کاری بکنیم که به 24 یک جا باشیم، بیاییم ما کاری بکنیم به پیمان یک جا باشیم، نهضتی قطعی یک جا باشیم، همه کسا پارتیزان نمیدونم استانایف کسانی که مخالف هستن امروز با چهرهای آشکار میبرند صحبت میکنن زیدی رحمانوف، بیاییم یک کاری بکنیم که همه ما متحد بشیم و بریم رحمانوف سرنگون بکنیم. پس اون کسی که میخواه حزبی خودشه، نمیدونم گروهی خودشه، مرحمت برنامه تا پیشنهاد میکنی در تاجیکستان باید ما حکومت بسازیم که مخالفین رادیو یا که تلویزیون داشته باشن که برای پروپاگاندای خودشون ببرن. باید ما بآموزونیم نسل آینده را که باید مخالف در خارج نباید باشه، مخالف باید در درون باشه. کسی که خارج گپ میزنه ما باید اونا را قبول نکنیم. مخالف همون مخالفی که در درون تاجیکستان در پارلمان میره میشینه، کمبودیا در روی همون بگیم که ظالم یا که دیکتاتور میگه. ما آن اخلاقی دولت باید بسازیم. متاسفانه امروز یک کس یک چیز وای میکنن میخیزن تیر کمونی مردم پر که اگه نمیدونم همه ما دشمن داریم. به خدا قسم محمد اقبال هم کنکریت دشمن داره، کبیریش هم داره. ای کی دشمن؟ من نمیگم که ای حکومتیو، ایامی آدمایی که در برمونن همینو شما نبینن. به خدا قسم اوزی خدا نکنه یابی یگان کمبودید نشوه زنت میبره میگه که همین خیلی بودی او خیلی بود. به خدا قسم این چیز شوخی نفهمه، این چیز طبیعیه. اینا چیزایی هستن که در همه جا همین خیلیه. به همین خاطر باید ما کاری بکنیم که یگان کار بکنیم. من همیشه هم حیران میشم که سبب در چیه که مثال سهراب ظفر نیست، حاجی یک بگیم رئیس جدید دارن، امروز همینا گفت و شنید نمیکنن. من چند بار آشکارها در پنهانی هم صحبت میخوام بکنم قطعی همین انسان ها نمیتونم. ولی امروز ساعت 5
به وقت اروپا برنامه 60 دقیقه اونجا با فیلم که کبیری باید صحبت بکنه. من تا ساعت 5 انشالله که صحبت میکنیم اینجا، پس اون میریم کبیری سوال میکنیم. انشالله سوال ها زیاد هستند که من میخوام که با او انسان بگم. یا که من متاسفانه راهبر حرکت سیاسی گروه 24 ندیده شدم در برنامه های بار در رادیو آزادی دیدمش، یه بار دیگه در بگیم که یک یادبود کردن یا که چیزی کردن بر روی گذشتگان. همون جده برآمد یک چند دقیقه گپ زد. شما چخیلی راهبره که باید در برنامه‌های خودتون شما یک بگیم که یک کانال باید داشته باشین، مردم به شما سوال جواب بکنن. شما لااقل در یک هفته یک بار باید ببره یک 2-3 ساعت به مردم صحبت بکنه که چی کار باید بکنه. ولی میگن که نفرها زیادن که شما مخالف چی و شما نمیره پیش. برادرای عزیز، من میگم که در من آبونه شوی. من اگر به مثل نهضت 40,000 اعضا می داشتم، مثال ایقا کارهایی که نهضت کردگی در اروپا، من اگر او کارها را می داشتم و می کردم، ولی والله قسم من بر وقت رفت دادم تاجیکستان. من این آدمات ندارم طرفدار، اینا میتونن یگان کار بکنن. یا که گروه 24 اونا را بیننده هاشون نبین، یک کس اونا را گوش میکنه. من برنامه میکنم، مرا 500 نفر زیاد تماشا نمیکنن. بعد من به همین 500 نفر خیزم برم انقلاب کنم. من گفتم برادر محمد اقبال که در همین پاورات اوکراین میقپند یا که بلاروس سرنگون میکنن یا که به ضرر میگردن چخیلی که حکومت میگه. به همین خاطر برادرای عزیز باید ما سر یه میز باید بیایم بشینیم. کسانی که ما را میبینه مخالفا، دعوتی من همینه که بیایم ما همه این کارا را بپرتویم، یک برنامه بگذاریم، با همون برنامه بریم. شما که نتونسته مخالفا که مقصد مردم بگیم که صاحبی شما بکنین، بگین که برادرای عزیز بیاید بر ما بسته و جلب کردن نتونستین بختون. امروز یک برادر کوچکتون میبره میگه که برادرای عزیز بیای انا این کار را بکنیم، باید شما قبول بکنید یا که نه. همه چیزا برای بگه که ما قبولت نداریم یا که قبولت نمیکنیم، برنامه تا قبول نداریم، بره تمام. یگان گپ من اگر نون تو نده یگان جو گرفتم، یگان چیز اگر گفتم تو در روی من تف کنن این مردمی توجی، در یگان جو نون تو نده دیگه نمیگیرم. و همین خاطر یا که بیای کنکریت نگان کار بکنیم یا که بگه که ما تره قبول نداریم، ما فکر بکنیم. ما جا مردم میگن که مردم شریف تاجیکستان ما را خواهش میکنیم که آبونه شوه و مثل دیگه برادرها باید ما را بیننده داشته باشیم. باید ما یک کاری بکنیم که همه کسا جمع بشیم بریم رحمان فا یک طرفا بکنیم. نه، امروز دارن مردم در اروپا مثال اینش ویش بعد گفته گشته شده. این چیز باید نباشه بین مخالفین. این کار تونست حکومت کرده. واقعا هم حکومت بین مردم داره کار میکنن. در لباس مخالف اومدگیان انشاءالله که شما را خداوند خار میکنن. نه که من یک چی میگم که ما مردم باید اتحاد باشیم. مخالفین من نمیگم که همه تو بیای یک بگیم که یک حزب شه یک گروه شه. نه، هر کدوم حزب حرکت خودت تا رحمان و سرنگون کردن بیا یک جوشم یک نقشه قطعی همه کسا کار بکنیم. اگر مردمی میخواهی، نه که دیکتاتوری میخواهی مرحمت بره کردن بگیره، چی کاری میکنی؟ بخدا من کاری ندارم. اگر دیکتاتوری میخواهی بره عدل هر یک کدوم bayrak گیر بیختونه بزنه، چه خیلی میخواهی بکنی. نه که صورتی که در نمیدونم مردم هم ابراهیم میگیم که بیایم مردم یک حکومت مردمی میخواهیم با مردم، نه که در اصل او خیلی نباشه. اگر توکلتون به خدا
من به امید مردمی کردن دولت خستگیم. من میخوام که آزادی باشه که هر نفر بتونه آزادی های خودش سخن بزنه. امروز متاسفانه گودکا را نمیمونن ایدگردک بکنن، او گودک دیگرش برو آمده در توی لیزگین که رفته شده. این خیلی قانونه، خیلی دولت ای که یک جا را زپریتید میکنه، یک جا را رزریشید میکنه، برای یک جا محدودیت جاری میکنه، برای یک جا دیگه آزادی. من نمیفهمم شما خلکی نکنه. شما آدمایی که دین دارن نمیدونم بعد دسترخانه اونها کار میگیره، بعد تویاشون با خداییاشون نمیدونم با زنگیریاشون کار داره که شما باید نه خیلی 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 مصرفو رو باید بکنی، اینقدر زیاد نکنی. و همین خاطر باید ما یک کاری بکنیم که یک حکومت باشه که همه یک خیل باشه. دیسکوتک آزاده، مسجد بنده. ایدی نوروز یک هفته جشن میگیرن، ایدی قربان دستارخانه یک متر یک نیم زیاد نباشه. این چیه؟ با خود شما غضب این مسلمان ها را نیاره. با خود شما با این مسلمان های تاجیک بازی نکنید. اینا قرتق تانی روز میقپن کو. با خدا نه دموکرات ها دیگه سر راه میگیرن، نه روسیه و نه چین و نه نمیدونم امریکا. با خدا هیچ چیز شوخی نفهمید شما. ما چی داریم؟ یک چیز مقدس داریم، این دینه. تمام. به همین خاطر سختی باید نگیرید. سبب در چیه که ما در اروپا و در امریکا و در دولت‌های بگیم که غیر اسلامی میریم آزادتریم چند در وطن خودمون. که ما تاجیکستان 90 چند درصد مسلمان یا تاجیکستان نمیسترو یا خب اینجا یک دو نفر آمده است، انشالله که قبول میکنیم، پس آن با صحبت میکنیم. جبار ما در پیش دارت ما خب جمشدی بس برای در پشتی داری در پیشی داری بدرو خیلی در پشتی در باشید. من همی جام در پشتی درم یک تهدید بین، در پشتی درم در پیشی درم. من نمیخوام درباره این انسان صحبت بکنم، برای توکلش به خدا. اینا را دیگه در یگان معرکه رهشون نمیتین میبروین، بعد دیگه این همی تویشون دیگه نقل میکنن، بعد میبروین. و همین خاطر اینو خب خب برادران عزیز، درست است که فکر نظرهاتون رو می نویسه، به طرف نباشه. حتما لایکاتون رو بمونه، آبونه شوه. ما اینجا چند قطعی شما میمونیم، پسان خداحافظی میکنیم. ما تا ساعت 5 امروز داریم برنامه. بعد ساعت 5 انشالله که بعد برنامه 60 دقیقه میشه، اونجا دا باید که کبیری اشتراک بکنه. اونجا دا انشالله که با چندین سوال های میشه که ما با کبیری میتیم. من در اینجا در برنامه خودم میخوام که مردم مخالف باید ما سرجم باشیم. غیر این صورت همیشه ناپدید میشیم، میریم. یگان چیز دیگر نه. این مهنت هایی که مردم 10 سال و 15 سالش دارن میکنن، اینا همش برباد میروند. به همین خاطر باید مخالفین دستگیری کرد. مردمی که بیننده هستید، نمیدونم ای روسیه، ای ترکیه، ای قزاقستان، ای تاجیکستان ما را میبینه، ما را دستگیری بکنین. دستگیری شما چیه؟ در ما آبونه بشین، بمونین لایکاتون، فکر نظرهاتون در زیر نوارها بنویسید، حتما اونا خوانده میشوند. خب
جمشید میگه که من در پشت خونتم، برو. خب برادران گرامی قدر، کسانی که میخواهید صحبت بکنید مرحمت لینک در زیر نوار گذاشته شده است، شما میتونید که به طریق همین لینک در استودیو وارد بشه، فکر نظراتتون رو بگین. بوینه یا بار دیگه میگیریم در کامنت، بوینه بار دیگه میپرتیمش که همون جایی که آدم ها همی کامنت میدروی همونجا ذکر ریپیت کرده گی همون در مجلس پرمای میاد فکر نظرت نمیگوی برادر عزیز. کسانی که میخواهند صحبت بکنن، کسانی که نمیخواهید یگان مجبوری نیست، ما یگان کسا مجبور نمیکنیم که بیای اینجا صحبت بکنیم. کسی که میخواد درباره عید، درباره نوروزی، درباره همین زندانیایی که رحمانوف افشان کرد، خب نفرهایی را که رحمانوف خب بازی اینه خب رحمانوفی خب همین بود. خب مهاجر بفرما. در نوم دوم رمی که برادرم بگی خیلی در هوی بکنیم. در ما 24 ساعت هویه برای لبای انسانه. ما یگان محل درمونه محکم کردگی نبودیم. شما پروسه درای خودتون محکم کرده که مردم نیاین پیشتون. به همین خاطر اختون خفش اون نفرایی که دراتون بستن برای من یا که برای دیگر انسان ها. خب درکشان. خب بای فروخش کیه؟ فروخ گپ نمیزنه. خب فروخ گپ نمیزنه. خب اپانه بچه شفته نمیشید. خب سلام علیکم بوبو الماس. و علیکم بر سلام. سوزی خوبی؟ تشکر. مقصد ای برنامه همین که برادر عزیز در همین عیدگردک کودک ها را نمیمونن عید بکنن، در دیگه جاها کودک ها را اجازت میتین که رقص بازی و نمیدونم یک کارهایی که غیر انسانی و اخلاقی هستند. سبب در چیه که حکومت تا 18 ساله را سوال با میون اومد. همین تو حاجی بچت فرزند داری؟ الحمدلله. تو اینجا در پارک بچت پارک برای خرسندی کنه خوبه یا که پارک برای تالباندگی کنه خوبه؟ برای تو کدومش خوبه؟ برای من این پریچو میشه تالباندگی یا که خرسندی. من میگم که چون مردم نمیمونن عید بکنن، میروان در دیسکوتک یا که در وای رقص میکنن تا سنی 18 ساله را هست، یا که بگو که نیسته.
من میارم اینجا ویدیو دارم که کودکای نوبالغ رقص میکنن. الماز مطرح گفتم که پسیخولوژیای تو فرزند هم طالبانده کلون کنی اون که یک شخصی خوشبخت تمام سوال دا خود اگر جواب نگرفته باشی دو جواب برو تمام ولی بیست значит نفرایی که تا 18 را اید نکنن اونو بدبخت نشوانه آدمایی که رقص بکنن اونو بیشت میروانه که بگفتی خودت همه خیلی تحلیل کردی. نه ما اوزی تحلیل نکستم بیشت دوزخ تیره تحلیل نکستم آقای گفتی که در سوال جواب گرفتی من میگم که حکومت برای چی محدودیت جوری میکنن نسبت مردمی که میخواهند اید بکنن همین شما اید کردگی نبوده دست مایداکیوت یا پاکت نمیگرفتی در بدر قشلاق نمیگشتیم خیلی نبود ای سببی جهان بینید مفکورات تنگ ای ضعیف ای تا ای گپوی مرا درک نمیکنی فهمیدی یکم با عقل میبود اگر گپوی مرا درک میکرد ای مالی اما من تقدیر نمیکنم من یکم چی گوش که شما سفید هست سیاه میگه سیاه هست سفید من عقلم برای کلام نیست ولی گوش که ولی التماس بچه یه دقیقه بیست حاجه انجا گفته که یا با عقل باشه بیست من یکم گرینی نیستم من همین فرق دارم از شما که من در نسبت ظلم خاموش نیستم شما در نسبت ظلم خاموشی یه بار گوش که الماس برای چی امروز اقبال برامده کبیری را مقصد گپای قبل گفته است برادر عزیز وای کاری گوش که وای کاری یا حیز بای من از اون حیز نباشم نکردی من فهمیدم ترا سبب در چیه که محمد اقبال کبیری هرچی میگه یا که یکان دیگه آدمو نه مقصد کبیری اقبال تو خودت شخصا طرفداری کدامی همی با فکر تو کدامی همی حقه کدامش ناحقه من طرفدار یگان تاش نیستم یعنی تو گفته از نمیتونی که کدامی همی حقه کدامش من نمیگم که اینش حقه یا که وایش حقه من یگان چه حقی ناحقش ندیدم من یگان چه ویا پرابلم یک دری هیز بای اونو چون باید ریشت کنن من چیکار دارم تو چیکار داری значит تو چوپلوسی من برای چی چوپلوسی میکنم بچه درون یه حیز دارم چی کار دارم تو فکر ریخته گفته وقتی که درون یه حیز میبود او باید در درون حیز حل میشید رسانوی نمیشید وقتی که رسانوی شید این به همه چیه اگر تو چوپلوس باشی یکم سری ترس داشته باشی یکم تایمون به ترسونت تو جه میگوی من کار ندارم من در جا به طرفم سبب چه که در جایی که مثال برادر عزیز نمی کبیری حاضی نمی بدون چند قپس 1 ساعت پس برنامه داره مرحمت بدون سوالش بکنه پرابلم داره با کبیری من یکم مشکلی ندارم بابا آخه من یکم مشکلی ندارم ایلو هم که میروه نمیروه برای من نیری با نیمیه سا الماس من اگر مردکیت میگم من برنامه تدر اومدم من میخوام که در برنامه من قطعی من گفزنی پریمیر کبیری و قطعی محمد اقبال اشرف نیاد من برنامه تدر اومدم با خاطر در اومدم با خاطر که بالی منی کم ترک خیلی گمراه شدگی نمیدونی بالانس چیه خیلی چیکاره چی گپه نمیفهمی با هم خاطر قطعی صحبت کنم گفته در اومدم اتاک خود دیگه پریکراس نمیدونی هم اقبال هم اشور بیرون افیر قطعیم گپ میزنن تاج افیروشون دعوت میکنن من نمیرم افیرو به عقلو برای وز به حدی بعد به تمیزن احمقن نه برادر عزیز چی در کنه یک آدم در های بیش او آدم نیست خدای وای هست در امیر رمضان چی در کنه یک آدم نسبت چی گفتم من خواهش میکنم همین چیز گفتنی خطی من مثلا نگو بگم او همین کشوکش سر میشه تو یک چوپلوس در برنامه حدودی نسبتی ما گپ زد من نمیخوام برادر میترسی نه و یا نمیگذاره که در برنامه و یا یگون کس الماس یگون چی بگه من همین چیزا قبول کردگیم که در برنامه من نباید نه کبیری یگون گپ بشود نه محمد اقبال نه اشرف نه دیگرش
نه ما в основном ты хоть прекрасно میدونی که من اقبالبی میگم اشکومو میگم نو نگاه کن برادر بس یک کس بیام یک بودم همینجا خطی خودت میخواست صحبت کنم. بسم الله. مرحبا بیورش. سلام علیکم بفرمایید. و علیکم السلام. بسفندیار یک طوری موی اقبال دانه بروی فهمیدی؟ اقبال کسی باشه نباشه رنگی تو خویالیسی دیکتاتور نیست. گوش کن مرا اپا در رمضان اگه خواهش میکنم یا مایده رشته گپ زنه چه همی دختر نبود نمش چه نمک مرا گوش کن ای که کلت نباشه من کی مخی بیای چیکک زنی تای. گوش کن مرا گادو جنوبی تای تالبندگی میکنه میرا کو مورا یوردم کنی اوژای تناس گوداکورا گوجا گادو میگی این رسمی موای بابا بیبی کالونو منکو آواز هم بوسفندیارا کش بزین علاتی را ای بچه همین تو یا مایده احترام که نپر نیکتاز همی گفت تمام نتره گفت میتیم گفت زن بابا حضر من گفت نزدم ای بچه من گفت نزدم پروستا گپایی در مرا خاندم گرفته خاندیده شدم آخی تو گپای من در گفت نمیره برنگی بزواری من کده شیشته های جانو بود وای در میدروی گفت از میکروفون مرا نکش که میفروم گوش کن مرا بابا کالونای ما ایدگردک هدی هم فرزندای ما نبیروی ما ایدگردک میکنن فهمیدی؟ نومی همین چی باید نبود بلد نوم شفرومش کردیم گوش کن مرا گوش کن اخی تو نامی مده چکار داری؟ گوش کن مرا تاجیکم ازبکتی لقای گوش کن مرا ای پد نمو یک سمرقندش نه بیوی چرکک مرا گوش کن بیوی چرکک زن تا اونا اسدالله بیوی چرکک زن تبرد اسدالله تی گپی مرا گوش کن آواز شکش الماز التماس گپ مزنم گوش کن جنوبی تای گادو ای گوش مرا چرکک ای چرکک میرا ایس گادوگی میکنه میرا اوس گادوگی میکنه مورا یوردم کنه گفته ای مهاجرو پول میطلبه مکتب سوزه میگی دخترخونه میسوزه میگی جنوب گادوی تای اولادی گادو نه اولادی مایرامی گورسوخته فامیلی فرزندای ما را گادو نگو تو بیسوادی نالتی گپ زنی تبی نشد کبیری نه ای بودجه دولت خورده نه اویلی گرفته نه وطن فروخته نه من نمیدونم ما او را انتخابش نکردیم که ما او را استیفاش گوییم فهمیدی که کبیری رفت در دولت انا او چون ما او را استیفا گفته میتونیم و نه بودجه دولت خورده نه معاش خورده نه بودجه دولت در کیسه وای نه وطن فروخته در کیسه زده برای همین گی خط اخر بوسفندیاری نالتی کاری تی چه کاری مو بوری زوده کسی را استیفا میگه همین تو بزا کارت نباشه تو برای کنی دیکتاتوری رحمان رسیده گرد 33 روز شده در طوری سری اپاجان در همین رمضان که کم ترک همون گپای وای نگش و التماس مردم روزادار های ولی همون ترگش میگه باش همین جنگ میشه همین فیرده نمیفورم آخه همین میلیونی که آخه چوه فرزندای ما را گادو میگه گادو تیه مکتب سوزه دخترخونه سوزه برای پری مهاجرو من نمیدونم اگر مهاجرو نباشن نه مکتب داره نه دخترخونه داره یا مردتون روی کردن نمیتونیم مرد خوراتون روزی در روز برومدیان ای را یوردم کنه او را یوردم کنه ایش مرده بو گرفته در مرگ برایش پول پرته برایش که میسوزونن شونن یا مرده را بردن نمیتونی با گادو میگه گادو تی نالتی بزی پدر نالتی چرکک زن تبر در اصلانی کوکته افاجون اگر رمضان سختی بد نگی همون چاپلوس هم باشن همین در رمضان خواهش میکنیم یکم گپای قبه باید الماز جان گپ دیگه دارم تا همون جمشیدی همون سگی بینشکاسه اهمیتش نته همه را گوشش نکوخی او سگی بینشکاسه و دیگه نمیدونه چیکار کنه خط قطعی و سر به سر نکنه التماسات میکنه همین تا اگر آدمی با او برو باشه همون جمشیده همین داونیم هم او را نخوی پسرت که دیگه من نمیدونم با چو گپی هوای گپ میزنید تو ما گپ نزدم همجا خودش اومد در من میگه در تاوی که من در همین جهان آخی او بیچاره سر بینشکاسه اوجه دیگه جونه یافت بیچاره اوجه رفت ایوب در جالوات کیسه او یا بزی ایوب های دفعش که هیچ نگوی آخی او شرمنده عقل میداشتم خیلی میکره آخی اوجه کاری کرده که اوجه دیگه نمیدونه چیکار کنه اوجه او در یگون جراحش نمیتیه
ها موقعی که یگون برام دیکتاتور تخلی زدگی هوای هیچش نشوه مونش اما امریکا دا گرد کلیه چکرش میکنی بس با ترمس دارنه او هیچ که خرسا نمیشه مونش دا اونجا گرده اهمیتش نتی خدا نگهبان. خب تشکر زیاد. ما اینجا چند نفر دیگه هست اینا قبول میکنیم. خب خورشید که خوجاند سلام علیکم. مصطفی سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. الماس پرقوت باشد ماه رمضان. ما هم همین ناب دوانم کشودم همون بچه در اومد خطی همون بچه من گپ زدنی بودم لیکن لاج نشد. بچه زورایی کم ترک ناحرمتی مینه نسبت زنها. بچه زور من شما میگویم که بچه زور همه طرفه باید که یک چیز درک کنند. همین زنک جهل کرد دشنام کرد این کاری ناز نکرد لیکن گپی حلال زد نترسیده همین زنک به شجاعتانه همون مرغ دشنامی کردگیش به من راضی نیستم لیکن گپ زد. یک چیز فکر کنید همین تاجیکای ما بسیار کارهای بیزیب میکنند. یکم کاری بیزیب میکردگیشون همین که بعض دیندارهای هم همین دین مسلمانی پیش میبرند و بعض چیزهای منع میکنند که همین ممکن نه یا ممکن. همین حکمران هم در بالای مردم حکمرانی میکنند. از پیش از همه عقل کار فرمودن در کار. یک عرف عادت پدر مادر وای گدایی نکرد وای بچه میرود حتما تبریک میکند یک به دل انسان یک شعر میخواند یا چی میکند که این همین از اول همین خیلی اومده وای کرده که وای گدایی نه موها همین گدایی ما هم همین شعر دوره کوکین از همه شیرین ترین برای مردم ما برای کودکا همه چیز محکوم کردن. سلام علیکم. تقو من نماز عصر شده اینجا یک اسدالله علی اومده امنا قبول میکنم شما اینجا کسا صحبت کنی انشاءالله که من برمیگردم یک 5 دقیقه نماز میخونم برمیگردم صحبت میکنی میشه با مالش فقط به دشنام به تحقیر خواهش میکنم. من دشنام من انسان نیستم که برای یک به آبروی خودم رو رسونم. اسدالله خوش اومدی با برنامه ما مرحمت قطعی نه تقا صحبت کنه 5 دقیقه من انشاءالله که نماز بخونم برمیگردم. بله اسدالله سلام علیکم. اسدالله شما منو میشنوید؟ اسدالله سلام علیکم برادر اسدالله. الماس رفت کن این چیش نیست می خیر اکن من خودم همه صحبت کردن میگیرم. مردم تاجیک یک چیز در نظر دارید که پیش از همه در آداب انسانیت اول از گذشت خود باید که انسان در یاد کند و عرف عادت خلقی خود را باید که گم نکند. اینا از هیچ وقت فراموش کردن در کار نه. مردم ما برای کودکان هم مخالف میبرند برای مردم حلال میخوردگی هم فقط به کیسه. برای چی کودکای ما گدا بودند به کیسه مردم در آمدن میتونن از همین یک کالتکش میبردارد همین گیشنیک سومته یک اداره چی میروی سومته
بیمار میشوی مردنی از مرده سوم میگیرند در بلنیسه ها. آخر شما یک مردم یک روی ریلا روی خدا را گپ زنید که در همین کاری میکردگی بچه ها چی جای عیبش است. دیروز من موسیقی گوش کرده وای کرسودم قطعی من صحبت کرسودگی آدم میگه گشته میگه تو مسلمانی یا نامسلمانی. من خودم نمیدونم مسلمان بودنی خودم من نمیدونم الله میدونه. یک میشین دویمش این که آن شخصی که موسیقی حرام میگوید وای بفهمترین انسان در وصف پدر مادر سرود میخونند. موسیقی همین گاو اگر گاو در همون آغلت اگر موسیقی مانده شیری بسیار میتید. در لب بحرها موسیقی بلند میمونند که ماهی دارند. در درنی انا همین جام من در یک اکواریوم میگن جام شیشگی من پیاو که میگد به زبان روسی چروک یا که زولوک میگن به تاجیکی. همین زولوک ماندگی هم احمد ظاهر اگر بلند مونم به رقص میدروید. اگر کودکی یک ماه را در نزدش اگر موسیقی را مونه دستاش به جنبش میدروید. شما همین چیز به شما معقول نمی حرام نگوید. لفظاً یک چیز حرام کردن نمیشد. نوروز این عید مسلمان نیست میگویند. این عید مسلمان گفته به شما هیچ کی به بار نکرسوده است. این سال قمری از این انیقتر یگان سال نیست. کنی شما شب روزه از 21 مارت برابر کردن در دیگر روز برابر کنید. یعنی که رواج میابد. همه عالم نباتات هم عالم زنده به شعور میدراید. یعنی اینکه بیدار میشود. در همین عرصه در عیدهای نوروز 40 روز نوروزی میدادند به یارین ها. این هم یک رفتاری نیکی انسانیت از تاجیکا موندگی. نوروز با زبان فارسی تاجیکی گرفته شدگی. من عرف عادت پدر مادری من مسلمانم گویم فروشم. یعنی اینکه گذشت خودم من فروختگی انسان میشم. شما من گپ زنید. شما ناف برآمدید گفتید که انا همین پرسنده میشد بچه ها کودکا ویران میشد. همین در گپ شما اساسش نیست برادر. من قطعی شما تلاش هم ندارم جنگ هم ندارم و هم ندارم. عقیده شما این لیکن عقیده خطا این. فهمیدید برادر؟ برای آنکه شما از عرف عادتی پدر مادری دست کشیدید. فهمیدید؟ درست و در بعضی حالت ها اگر پدر مادرتون رفتاری در قرآن کریم میگوید که رفتاری بد کردگی باشده اگر در مالش مال و کالش همیش به جبر مردم باشد وقتی که شما به بلاغت میرسید استید من گپم در خاطرم بده که شما گویم نه گپمون بعد گپ منایسر اینو سر میکنیم. سلام علیکم اول. و علیکم السلام و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. میگه سلامت باشه. مقصد دینی گپ میزنین دنیاوی گپ میزنین یا عقلانی گپ میزنین؟ هم کدوم وریانت قچمو صحبت کنیم نقصره عقلانی گپ زدن گیرید. از روی اراده قوی گپ زنید. برای من شما مسلمان نبودیم نمیگم نمیدونم. من خدا دوند مسلمانی شما یا دیگر بلای ویا من نمیدونم. لیکن این از روی انسانیت گپ زنید. اره عقلانی همه وقتی که فرزندی تو خرسندی کنم همه بازاراری جامعه بازاراری کودکای یا بازاراری پدر و مادر همو کودکای خرسندی فرزند خرسندی یک کودک اگر نه فقط فرزند تمامی حسیات داشته اگر خرسند باشد دنیا آرام میشود. فهمیدید؟
قبول نه من به همین خاطر پرسیدم وقتی که پسیخیچسکی نمی روزی عید شما در تاجیکستان هستین یا که نیستین؟ در تاجیکستان هستم. من حاضر در تاجیکستان نیستم، خیر میروم. من در روز عید مکتب ها فرزنداتون اودیخ میتن یا اینکه نه؟ کارخانه دولتی عید گفته اودیخ میتن یا که نه؟ عید اودیخ باید که تیند، حتما میتن. اودیخ میتین حتما میتن. من جواب میگم که روز عید اودیخ های خیر همین هم نکرده نیمی نگاه کن انا که نگاه که خود در خونت چی میکنی؟ دسترخوان میشه در عرفیت مو همیه. من هم میدونم شما در کدام منطقه مقصد عرفیت مردم موده همیه خونه در دسترخوان میکشوی. یک از خونت میدروره مای داشته باشی یکم گذشته داشته باشی در حق او دعا میکنن، نداشته باشی همین خونه به خونه گشتن دعا کردن در حق گذشته ها. مقصد این خودش همیه. درست. شاید نیست دسترخوان خیلی پول بگیرید 3 تاجه قند قنفید برزی که همینجا بیاین بخورین، خوردن ضرور نیست. مقصد این خودش همیه که خونه یک برادرت میدروی او حالش خبر میگیری و در همونجا یک دعا میکنی در حق گذشتاش، یک گپی خوب میگوی میبروی میره خرسندی. درست. گپ شما درست. خرسندی احترام یکدیگر. این چیز حق های. قبول داری این چیزا قبول دارم. من قبول دارم. این چیزا تاجیکستان همه چیزا میخواه باشه. سلام علیکم آقا. یک از خب که ما گپ زدستم برادر بعد دقت بو گپ میزنیم به نوبت. اجازت هست؟ خیر این طرفش گفتید اساس مقصد چی؟ اساس مقصد همیه که خودت اگر فرزند در دست بگیری یک خونه یا رفیقت رفتی در همونجا دسترخوان هسته فرزندت میخره خرسنده یا اینکه فرزند تا سر میتی امروز اگر خودت بدونی همین جوگیا درو را تختق میکنن نونی قاق داری در حکومت جمهوری تاجیکستان برای همین جوگیا را مقصد همین روی تلبندگی ببرورن با عقل شوان بخونن چندین روها پیشنهاد کرده است. چندین مقصد در همون چیزی محله جوگیا با مکتب ساخته استند. همش با خود چه علم پیش بروه. علم همین در تاجیکستان با کدام منوال پیش می رود؟ همین مکتب سازند پیش می رود یا که در وای معلمی که کلن یک چیز میفهمیدگی باشد و درس میگفتگی باشد که آیلی که سزاوار گیرد و آیلیش پاید و از پسی زندگیش از پسی معلمی گذرد. ما تا عقلانی جواب بتم یا که عقلانی جواب دید. عقلانی جواب دید که همراه من حاضر 5 معلم در روسیه همچو چورنرباچی کار میکند. احترام همینای شما در کجا یافتید؟ من یافته نتوانستم. در تاجیکستان یافتید می همینه؟ بله گوش میکنین سوال دادین من جواب بتم. جواب دید. نگاه کن عقلانی را چخیل عقلا پیش بریم تمام همین زریتلای الماز دام داخله دوره داجه الماز دام داخل دوره همین گپ که بفهمین تربیت چخیل میشوه. در مکتب فرزند 4 ساعت 5 ساعت بسیار 6 ساعت در پیش معلمه های. در 6 ساعت معلمه یگم فرزند اولیم کردن نمیتونه. یگم معلمه یگم فرزند یگم تاتا داجه فرزند خودش اولیم کردن نمیتونه. وظیفه ایجاد دو جانبه میشوه، هم ای پدر مادر هم ای معلم دو طرفه کنترل فرزند باید باشه. ای دو جانب فرزنده باید کنترل کنه. خیر مکتب میروه معلمه در دوسکه می نویسه کاری
صنفی در بورش معلومات میده و در تگش مینویسه کاری حالا خونگی خب کنید من خودم جواب میدم. من جواب میدم این گپو با همش. گپ زنید ها. دوام گپتون گفتن گیرید. چی خب که کاری خونگی مینویسه در دوام چی باید کودک خونه بروه تعلیم تربیه با ای طرف مادر پدرم کمتر کنترل باشه. کنترل در چه؟ همین لوبوید همین مخدب تقوی نمیدونم کلونی مایده فرزند یا که نبیره من 70 سالم. نبیره داشته باشی یا که اینا نبیره ابیره دارید با فکرم ابیره در دستش تلفن بازی میکنه. اگر رازم نفکر کنی همون بالا چیده گوگل نوشته اگه دل خو موضوع را بزن در همونجا دل خو موضوع. میدونم من افسانه نخونید اینا من بسیار ناز میدونم. این افسانه که حاضر شما خوندید همیش افسانه برای من برای چی میگویم شما گفتید که معلمه باید 6 ساعت درس دهد باید رود اون معلمه که سواد نداشت در 6 ساعت با فرزند شما پروفسور کردن نمیتوند لیکن اون معلمه دستای نه از تو بدتر من توپایم دشنام نکن من که توپای نگفتم تو حاضر گفت تو طرفداری کرده گپ زدی من روی راست گفتم اون معلمه که از به فرق کردن نمیتوند شما اگر توپای دونا باشید برای من گوید که همین کلمه بسیار چند حرف دارد گوش که مطرح چند حرف دارد شما دانش ما عالم کتی گپ میزنید عالم لغت میزنید شما قطعی عالم چونکه شما از همه دانا من شما محمد دانا گفتن نمیتوانم محمد پیغمبر بود لیکن شما به انصافانه سخنی خودتون به گردنی مردم بار کردنید معلمه درس 5 ساعت که داد باید که در خونش رود پدر و مادرش یاردم کند برای کودک حق اینگه پیش ما او پدر مادر اشکم فرزند سیر کردن نتونسته در روسیه گشته است کی درس میگوید برای این تاجیکستان باید که آباد باشد عقل شما کار میکنه شوری شما پدر مادری همون کودک به در تاجیکستان جای کاری باید که همون مبلغی زندگی میکردگیش باید که در گذر میشدگی تامین باشد پدر مادر که در روسیه باشد فرزند در کوچه میگردد شما با عقلت من به عقل ولی یک دقیقه شما برین آدم ها آبلای میکنید ماهی میدارید برادر جان من شما دشنام نکرسودم لیکن من با عقل نیستم من دیوانه ام لیکن با هر یک پالی گردونید فکر کنید گپ عقیده که میکنید من در مکتب خانه رفتم معلمی متماتیک داده شده های متماتیک نوشته نمیتواند شما کدام ساحه خوندگید من از همین ساحه فقط شما گپ زنم شما برای من ادبیات تاجیک مثال زبان تاجیکی کلمه بسیار چند حرف دارد یک تا به یک تا شمرده گویه مالی و پروفسوری که علامات جدایی گرفت پرتافت پروفسور شد رنگ شما زبانی مردم بریدید حرفی سی را گرفته پرتافتید حرفای بسیاری ادبیات گرفته پرتافتید شما برین انسانهایی که زبانی مردم کوتاه کردید با گپ میزنید بسیار میشد علامات میحکز نگ میگه جدایی دارد فهمیدید هوش یار میشود در کجای زبانی ادبیات تاجیک شما همین چه مونده شما دانشمند متماتیک گپ زنم میمشو تقا یک دقیقه خواهش می‌کنم اسفندیار تو میگویی که ساعت درس میتین نه ولی معلم بود نه باید گپ زاوخی اول معلم بود نه
معلم تربیت داده است من باید چه معلم بآموزم توضیح گفتی که کودکای ما را چند ساعتی درس میدن کودکای ما در ایجاد دولت‌های پیشرفته مکتب میروند بگه ساعت 7 مکتب میرن بگه ساعت 4:30 5 بگه میوینه مکتب این خیلی نیست که بران تو ساعت 12 بخونن بگردن بیان چون ما خلکی همین چیزا پیشنهاد نمیکنیم که کودکای ما از سحر تا بگه بخونن تا البته 5 6 ساعت درس دارن بعد درس میخونن درس میخونن این واشه تا ساعت 4 5 بگه را در مکتب میمونن سبب در چیه که حکومت ما همین کارا رو نمیکنه آخه او فرزند تو در اروپا میخونه فهمیدی فرزند ما اون رنگ فرزند تو ساعت 4 5 میویه برای که با ایلواگی میخونه درس خودش تو ابتای دل خوروی دنیا دا بگر تو ابتای بعد ابت ایلواگی درس میخونه آخه چون همین همون مکتب داره میمونن کودکا را با ما ایلواگی از دیگه میریم اما بچه ما در مکتب میخونم ما برایم طرف گفتم که تو نی درست دیتوا درس در دنیا وقتی معین قطعی ساعت معین قطعی درس میخونم بعد ایلواگیش بعد یو میروا معلم مرحمت دوام تک کپتونه او کودک شما در چندم صنف میخونند سیوم شما هم به یا کمک میرسونید می آخه او مرا کم کم یاد میته اگر روز دمی جمعه بود دمی سوالو خود دمش جواب میگفتم من نمیفهمم انا احسن آفرین همون قدر سواد دارید که کودکتون شما را شما من به سواد گفتید شما به من گویید که شما به من گویید میگریزی به سواد چون دارم اینا با فکرم که چنون داره همه امال رحمان فهم گفت که نبیره من در روز چند کتاب میخونم خودشم چند کتاب نویستگی های اینا چخیلی کتاب میخونن چخیلی کتاب مینویسن که خواندن های اینا را میبینی شرمت میآید که یک رئیس جمهور یک دولت طرز سخنرانیش زبانی روسیش یا زبانی تاجیکیش الماس یک مینوت از خاطرم نبراید یک مینوت برای من گوید که آب و حیات گفته کی گفتگی میدونید میشما آب و حیات آب منبع حیات گفته کتاب نوشته است آب و حیات هر دوش آب منبع حیات گفتن همین منبع را همراه کردن به نام خودش میگذارد می آب و حیات با کوتاه‌تر کرده این عالم این یک چی بهترین گفته گذشتگی بود تکراری دیگر آدمای کرده من کتاب نوشتم میگوید می یگان کتاب نوشتگی نیست افسانه بود انا رنگی که این افسانه میخونه آقا اینجا ما یا نیم ساعت دیگه میمونیم اینجا چند نفرای دیگه از در استودیو میخوام اینا قبول کنم برای که من ساعت 5 خاتمه میتیم برنامه را بعد ساعت 5 برنامه 60 دقیقه میشه اونجا کبیری اشتراک میکنم میخوایم که چند سوال جواب و کبیری هم داشته باشیم خب در استودیو چند نفر هست اینا قبول میکنیم ان شاء الله خداحافظی میکنیم مالا از من با رنجور نباشید مردم رنجور نباشید اون چیزی که عیان است حاجت به بیان نیست یک کاری کنید که مردم به پیشروی باید باشد من معلوماتم هست یک آدم لغت زدن نمی شود این دیروزه کودک به من درس گفتنی رنگی فرزندی من که در اینستیتوت درس میدید و به پدر تعلیم دادنی لیکن او خودش تعلیم نداره فرزندی خودم من اصلا گفتادم فهمیدید من وقتی که میگویم سرجان این باید که به این پهلو گردد بعد کار ساز میشد گم شما از کجا میدونید میگوید فهمیدید انا همین رنگ انا همین بچه کلان کار ساده ما بله مایلش برای کار در ماه رمضان داشتم نکردم من یگان کسا از من دعواگر نشوید دشمنم باشد که راضی شوید از من انا همین گپی من میگم خدا نگهبان ما بزرگ است باید که
همدیگر بخشی باشد، معامله خوب باشد. من 9 دهانم شده بودم، به هیجان اومدم از صحبت یعنی که همون عرف عادت تاجیکا را نیست کرسادیم ما. نباید که عرف عادت تاجیکا نیست شود. عرف عادت تاجیکا همین نوروزی هست، قبولش دارند، کرده ساده یگان مشکلی نیست. عرف عادت مسلمانایی که عید قربان عید رمضان میگذرونند، دسترخوانشان باید 1 متر یا 1.5 متر زیاد نباشه، یا که کودکاشان نبرن عید گردک نکنن. کودکای اینا دیسکتک میروند، کودکای اینا اجازت کودکای ما ممکن نیست. این چه دولت دموکراسی؟ دولت دموکراسی همین که برادر، یکم همین که باید که کودک باید اول کودک خرسند باشد. برای انا همین من در همین چیم در مهاجرت هم میگردم، همین دری خونم که میگذشتگیش یا یگون قندش میتیم یا جوچکه میتیم یا یگون چوپا چوپش میتیم، همین کودکا دیگر همسایه که سلام نمیکند همش قطعی من سلام میکنم. همین کودک این میوه بهشت کی میگوید این گپ؟ وای گدایی نکرد وای. صحبت کنید قطعی دیگر و من تمام بحث کردم. خب تشکر زیاد تقا. رحمت. خدا نگهبان. خب بختیار بفرمایید. و علیکم السلام. سازی خوبی برادر؟ تشکر. یک سوال دارم، ممکنه؟ بله. علم دنیایی ندارم، علم دینی ندارم، ممکنه گپ بزنم؟ چطور ممکنه است؟ بفرما. من روز دیگه بخشش هایم همی تماشابینان بعد از شما خیلی بار اول روز دیگه 34 ساله این یکم بار اشتراک میکنم در همین برنامه ها. همین اینا خدده بر اومدم خدده. مقصد برادر من 34 سال دارم. الماس. بله بفرما برادر عزیز. 34 سال دارم. 34 سال عمر ما در داخل تاجیکستان و در روسیه گذشت. نکی بسیاری عمرم در تاجیکستان گذشت. مقصد که درباره همین تاجیکستان همه قدمو میخزن، مثال گپ میزنن. در کدام ساحهش، در کدام ساحه‌ای که در تاجیکستان کدام ساحه‌ای که هسته، ما همچون دزدم، راهزنم، نرکمنم با همه نمیاد در اومدم، چون که ای 2007 همین گروه ها را که گوش کردم، مثال چی گپ رفته است در همین تاجیکستان. مقصد که همین گروه های سیاسی 24 همه همیایی که گپ میزنن برادر جان، همه همیادا مقصد گپای اینا را ما 100% قبول دارم. 100% قبول دارم، چون که چیزی که هسته میگن حقیقتا، نه که عمل شونده باور ندارم. الماس تمارا چخیل میفهمی نمیفهمی با میگم گپا شونده، گپایی که میزنن نسبت تاجیکستان قبول دارم 100%. عملی که دارن بعد پس اکرانی که مثال عمل دارن باورشو ندارم. مسئله تاجیکستان هم میگیریم برادر، خیانت با دولت با ملت، این تنها اویلای کمکاکای نه که در هر یک وظیفه که هر کس مقرر کرده باور کرده بونده، انای برادرها خیانت به این ملت به این دولت اینای برادر میکنه. این همینجا کدام برادری هست ببروی مرا در کدام ساحه که گپ زنه، ما دلیل دارم. الماس دلیل در کرامی جناب اولی، اویلای جناب اولی ده همه ساختارا دانی دارم. یک 6 تا تلفن دارم. الماس تلفنی ای مسکو خریدگی تمام ساحه در اومدم دیدم خیانت. اگر همه امیرا جناب اولی اگر بدونه
ما باوری دارم که همه ایرا کنه تا پاشیزن محکم میکنه کارایی که در تاجیکستان برادر عزیز همونجا بیست انا همین ما میخواهیم که همین من خودت ببرویم همون کمبودی جامعه را بگیم همون جناب عالی همین دوری بکنه الماس ما دوری بشه و رحمانه یا که استعفا بده بروه تو خوری نمیشه الماس التماس برادر ما 34 سال دارم درنی ما بود چیدگی ای غم برای که کدام مسلمانی که اگر رحم دیل نیست کدام مسلمانی که اگر ایمان نداره و رحم نداره که وای مسلمان نیست ما دیلم برای وطنم دیلم برای ملت میسوزه ما ملت ما وطن ما دوست میدارم نه که در وطنم اینای کمتیه کو ببخشین مرا تماما حرف نزنه تا چیز در داخل تاجیکستان در کدام ساحت گشته در کدام ساحت در آمده مرا گفتی اینمی ترام بگم که تیک دپگانه برادر عزیز همین مای بزرگ چی در کنه یک از طرفدار رحمان و یک از طرفدار مخالف مثلا یک از بی‌طرف خواهش میکنم همین اداره همین صحبت عمل ندارم اداره بکنم صحبتاتون داشتم برادر عزیز الماس امو اسدلو را برو من سوال داشتم برادر را بعدش میکنه برو سما برام وقت نه به داشتم اگر صحبت کنه برادر عزیز نه هیچ که داشتم نمیکنم می بخشی نگاه که برادر من میدونی برای چی میگم یورا یا این کارا میکنن که یورا رستم امام علی اسماعیل یورا جناب علی ببینه یا یک ناتاری خیلی بگم یورا ببینن که یورا یگون وظیفه یورا در یگون کار مشغول کنن یا باید ناتاری بلند شون یا این همی قدر ای پشت اکران کو ما برادر جان با میگم که 34 سال دارم بود چیدگی این برای که ما هم میامی را عقب زدم نه که ما یگون کس نه در تیک توک پارتوفتم نه در یوتیوب الماس جان این ما جناب علی در تیارم فقط با یک شرطی اگر صدای ما را بشنوه ما را نته ببرویا بگه که تو بیا ما تا یگان گاب ندارم ما تا یگان کار نمیکنم انا 6 تا تلفن ما میتم درباره امنیت درباره کارهای داخلی مدافعه دکترا معلمو دانشجویو در کدام ساحه بگن همه عمر ما دنمی رو گرداندم ما فقط نمی گشتم کار کردم عقب دیدم با میگم که به هر رو خدمت داخل کردم به هر رو ما ایرا فقط خداوند میدونم ما خدم تلفن‌های زبسو ما را فقط خیلی جناب یولی اوور نیستی بگه که تو ببرو دکازات که ما تا یگان کار نمیکنم ما باور میکنم چون که ما باور نمیکنم نامردی رفته سدای دنیا اوزی ما میبرم ما یگمر ترما میرم ما چی در کار ما پشتیو ترما میرم بگنو چیزی که حق چیزی که حق کی اگر با میگم الماس الا کرم کنه برادرای عزیز ما اگر شما در یک خیلی یک پورچه یک نتاری کار اگر ایشان تون بتم شما هیچی را گویال دیدگی نیست نه که اگر چیزی را کار ببینیم بیمار میشین برای که شما هم همون میدونم تاجیک مسلمان تاجیک بناموس تاجیک تاریخی کنه داره ما اگر هر یک کاری را ببینیم اینا ما دیدم ما اوج خدمت دامی غم زده کردم ما کاشکی نمیدیدم نه که در ملیسه هم زدم در امنیت هم بردن در تمام جا ما را زدن ما یگان جو شکایت نبرم فقط بر اومدم که قطعی همی اویلا یا برگا بزنم صدای ما را بشنوه نه که گیجایی که حرف زدم بردن مردانی ما را زدگی هم ما دکتر قاپیده جهان تشکر برادر عزیز ما وقت کوتاه چند دقیقه دیگه وقت داریم در استودیو چند نفر هست اینا قبول میکنیم برای که یک دیگه تمام یک دیگه التماس بله تاجیکستان عزیز هر یک کدام شما را در منصب در وظیفه باور کردگی شما را خداوند سودی شما فکر نکنین که دنیا شما سود دارین پروکرور دارین چه خیلی که میخواین نه که خداوند سودیه های داره پروکرورای داره هر یک کدام شما در بالای کرسی میشینین در بالای وظیفه میشینین شما سر خم کنین اول فکر کنین که شما را ملت انتخاب کردگی در این وظیفه بوندگی شما باید برای ملت کار کنین شما باید غم ملت بخورین شما باید برای ملت کار کنین نه اینکه برای نو خطون برای زندگی و سمیه خطون
همه شما را ویدیو کدگیم در کابینتاتون درمگی مراجعات شهروندو قطعی درمگی خدمت ارلا کگیم همه شما را معاملاتون قطعی شهروندو سینیونکا دارم کامرا دارم در کارهای داخلی در امنیت در تمام ساحه تاجیکستان ناعدالتی ای صدای ما را بگذار بشنوند من این همه گپ داشتم تشکر زیاد انشالله که میشنوان صداتا خب برادر زنده و سلامت باشین خدا نگهبانت خب برادران گرامی قدر ما را تا 600 نفر تماشا داره ای فیسبوک ای تیک توک ای یوتیوب خواهش میکنیم برادر عزیز ابونه شوید در برنامه ما لایکاتون را بگذاره که سبب زیاد شدن بینندگان بگرده خب میریم به سر کی را اسدالله علی خب سلام علیکم اشون اسدالله امی آخری برنامه قطعی خدت یک 15-20 دقیقه انشالله صحبت منیم اصلا خداحافظی منیم ما پیورق خالد شده دقیقی بودیم سری راه شگریشتن تمام که برفت دیگه چیزی کی هست اسدالله سلام علیک او اسدالله میشنوی آوازی ما را اقبال خیلی اقبال من خط گم نبزرم احمد ای بچه اولی بیست اولی بی اولی ای اولی گوش که ای خط گم نمیزنم گوش که احمد گفته که گوش که رقص میکنن دیسکاتیک تو 18 ساله را من اجازت های بیار دیسکاتیک تو در کجا تو 18 ساله را اجازت های الماز خط گم نمیزنم همین در تاجیکستان گودکو در دیسکاتیک نمیروند گودکو تا سنی 18 ساله در تاجیکستان دیسکاتیک نمیروند نه ممکن است ممکن نیست او بگو که والله بالله تعالی قسمه که نیسته من حاضی بطره در همیشه ویدیو میارم که در در دیسکاتیک گودکو رقص دارم گوشکا قانون گذارش اون تاجیکستان والله بالله تعالی من که اگه تو 18 ساله را با چوه اگه نه همو آچن علتایی که در دری دیسکاتیک میروند رقص بازی مینن حکومت نمیروه اشتراف شو نمیکنه یک مسلمانی که مسجد میروه که عید میروه حکومت میروه اونو را جریمه میکنه سوال الماس تا میدونی که در اینترنت چندین تمام دیسکاتیک چی کمپیوتر خونه تو 18 ساله را بودگه اشتراف شون که اگیان تا میدونه میره زنی رامون کلی به زنی رامون الماس بیولی زنی رامون قطیمه گبزن بس زنی رامون قطیمه گبزن گوش که به زنی رامون ولی گوش که داشتم گذاره که همین آخری برنامه بس زنی رامون گوش که رامون نه میتونی گب زده میتونی یا نه میتونی گب زده یا نه نه میتونی گپ زده یا نه اسدالله اگر بخوای که صحبت بکنی خواهش میکنم همین آدم وره صحبت کنی رمضان یک باز در کیفی همون چی ای کو به سالیدان بوندگه برای نم قدر وجود نمیدونه چکنه بیا سالیدان شکدگی بالا بره بیا سالیدان دو شکم بیا بچه شما میتونه که صحبت بکنی آدم وره بچه ما را 600-700 نفر شید ما را بیننده هامون ولی تا حال ما 100 لایک نکردیم برادر عزیز بمونه همون لایکاتون در شما صدقه خب اسدالله من چند دقیقه دیگه در برنامه هم تقریبا 15 دقیقه دیگه اگر آدم وره صحبت کنه به داشتن به تاخیر نومی محمد اقبال نگی نومی کبیری نگی نومی یگان کس کبیری آزی بعد 15-20 دقیقه برنامه داره بدرو اگر سوال داری پرابلم داری بره قدیش گپ زن خب اینا میریم خواهی بیو من قطعی خود گم ازارم من قطعی زنک نه اسدالله ای برای کی ای برای ای کسال ای زیدگی ای کسال ای زیدگی ای ما بس اسدالله سغرازی سالیدان شکیدگی ولی بس سالیدان شکیدگی گوش کلی اخیرا کی ای کو ای زن رحمانوف ای سالیدان شکیدگی برای به ما میبرم خیلی در رمضان همین خیلی گپ ها میبرند بچه بیست شما در رمضان بچه و بعد ما با لوز شما خیلی شما صحبت کنیم
ما مسلمان را بیا کار بکنه که در همین رمضان یکون کاری نکنیم که کاری ثواب نکردیم لااقل گناه نگیریم. بچه شما کم ترک انصاف بکنه. داشنون تاخیر ای الماس ما میبرم سرانو قتیما او کسال عیز دیگه مقصد یا قتیما گم نمیزنه. امروز سوال بتش کی سوالش بته کی برای چی در روز عید گفتن کودکو اجازه نیست عید گرده کدن و برای چی سبب شده چیه برای چی کودکو در روز عید گم میشیده و در روزای سالینه و در روزای مثلا نوروزی گم نمیشته. همین سوال بتش همین سوال یگون مایده نبونش بگریزه فهمیدی همین گرخ سالیدون بگی یک شگرشته بعد سرشته. نه اینه ولی آخری برنامه همین کی را بمونم همون خب این چی میگوی؟ میگن که کودکاتون نمونین ایدگردک نروان. با شما این اثری راه شا بگیره این یک مردم گیشنه نیست، مردم نمیدونم این تلبندگی نیست. این من میدونی برای چی من فهمیدم که همین رحمان همین رژیم سبب در چیه که این مردم این مسجد دور کرد، نمیدونم از همین جای جمعیتی مثال مسجد مثال خیر خدایی توی این پرزنیکو برای چی میدم معن که دست رحمانوف برای که رحمانوف از سرجمعی ملت تاجیک میترسه. ما اگر 10 نفر در یک جا جمع بشینیم والله رحمانوف هم 10 نفر میترسه گیجا برسه با 10,000 و با 20,000 و با 100,000 که ما سرجمع بشیم. این از سرجمعی ما میترسه که این قانون ها را میبروره، این دیکتاتورها بیچاره همین کارها را میکنن. پراکندگی مردم تنها میخواهند. نمیدونم یا بخش کلوبی گفتن یا بخش غرمی گفتن یا چه نمیدونم خوجندی گفتن لیل نوبتی و پامیری گفتن مردم جدا کردن یا که وحدتی و دیگر گفتن. دیگه بگم که مردم اینش وایش بدبینی کرد. نه مردم فهمیده است که ما یگان مشکلی نداشتیم، نه با کلوبیش داره نه با بدخشانیش. فرادی در همین غریبی ها میبینیم برادرم یگان کمبدی نداریم، ما یگان تموی خیلی دست بگیریبون به یگان تمو نشیدیم. این حکمت هایی که ما را بد کرد نمیدونم همین کارا را کرد که ما همدیگر را بد ببینیم، نه که در غریبی میبینیم کمک میکنیم همدیگری را، در بری همدیگریم، خوب معامله داریم. فراسته این حکمت هایی که ما را هم جدا کرد. به همین خاطر برادرای عزیز باز هم میگم که بی‌طرف نباشه، ما را دستگیری بکنین، لایکاتون را بمونین، آبونه شوین کسانی که ما را تماشا میکنن. انشاءالله که بعد یک چند دقیقه برنامه 60 دقیقه سر میشود، در اونجا محیدین کبیری برنامه را اشتراک میکنه. کسانی که دعوا داره یگان گپ داره مرحمت کنید بیاید سوال هاتون را بتین، بعد نیاین در برنامه من یا که در برنامه دیگه انسان ها یک نفر دیگر را نگیرید، برای که من این چیزا نمیگذارم که نسبت یک برادری مخالف من یک آدمی نمیدونم یک طرفداری یک چاپلوس برای یگان چی بگه. خب یک نفر دیگه همینجا هست، بعد انشاءالله که خداحافظی میکنیم. جبار خب آنی خمو کیای نومشو نگیریم. خب برادران گرامی قدر، چه گفتنیم برادران عزیز، تشکری زیاد میکنم از کسانی که ما را
دستگیری کرده، لایک مونده، آبونه شده. خواهش میکنم که نوار ما را به عیار و دوستاتون بفرسته برادرای عزیز. ما در یک هفته یک روز یا که 2 روز انشاءالله که برنامه میخواهیم بکنیم. پس اون اشون اسدالله برادر عزیز در همین رمضان هم میای گپای یگان چی میگوی من نمیفهمم برادر عزیز. بیا رمضان برای بعد به همون خیلی که خودت صحبت میکنی که پروست من نمیخوام که حاجی کار خوبی که نکردین با اگه قضیت خزم هفته اش کنیم با همون ثوابون بروام. بیا رمضان تمام شد به همون لهجه خودت به همون خیلی خودت صحبت میکنی ما آماده ام که ان شاء الله که قصدون صحبت کنیم. ما مسلمانیم که در رمضان کار میکنیم که ان شاء الله اون کسا نه خفا بکنیم نه تحقیر بکنیم. اما شما میبروی نمیتونم یک نفر تحقیر دشنامی کارو برای مردی مسلمان زیبانده نیست. به همین خاطر اسدالله جان یگان محل دیگه ان شاء الله صحبت میکنیم برای که مطرح قبول کنم نمیتونم میدره با یگان چی میگوی. من چی گفتنیم به مردمی شریف تاجیکستان. من در آخر یک چیز میخوام بگذارم شما ببینید که چی گپ است. خب کودکان من است. سرایست معارف شهر دوشنبه با نشر یک اعلان از تمام پدر و مادران خواهش کرده است که فرزندان خود را از رفتن به عیدگردک منع نمایند. طبق بند دوم ماده 9 قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان در روزهای عید رمضان و عید قربان دسترخوان کمخرج آراسته، زیاده‌روی، اسرافکاری، تقدیم شیرینی و تحفه یعنی عیدگردک منع است. آمده است در خبر. رئیست معارف شهر دوشنبه از والدان خواهش کرده است که در روزهای تعطیل بهاری فرزندان خود را به خواندن اثرهای بدیعی هوسمند نموده با مقصد پیشگیری حادثه‌های ناخوش نقلیاتی و گم شدن کودکان فرزندانشان را از رفتن به عیدگردک منع نمایند. پردیفین هب هنگام درد سر، درد بوق تمام که اصلاش رکلام بده. خب میگن کتاب بدیعی بخونن نمیدونم چیکار بکنن. کودکاشون نگه بدن که ماشینا نزننشون. همین نوروزی را روز 21 سر کردن تا 29 رمضان بود نمیشید که همین نوروزی تا به روز دیگر بمونه. برای که در تاجیکستان یگان آدم نیست که صدا بلند بکنه. همین چند نفری هستیم ما در همین شبکه‌های اجتماعی گپ میزنیم. متاسفانه این مردمی که هستن نمیبرن ناراضگیش بیان بکنن. وقت جدا میکنه میبرن 2-3 ساعت در برنامه‌ها اشتراک میکنه میگه مردم بیه فکر نظراتون بگه حتما این سخنان ما را در جای درکاری میرسن. همه قفای کاری خدشای. به همین خاطر برادرای عزیز باید ما کاری بکنیم که کار باشه. یگان چیز دیگر نه. اسدالله علی برادر عزیز من خودم میگم که قبول کرده نمیتونم برای که تو خوب صحبت نمیکنی. اگر آدموار صحبت بکنی به دشتان به تأخیر زنک بته قبولت میکنم صحبت میکنه. منم 10 دقیقه دیگه 6 دقیقه دیگه وقت دارم. 6 دقیقه دیگه و بعد 6 دقیقه من باید که وقتم بد میشود. انشاءالله که همه کسا من اینجا برادرای عزیز ما را تا 500 نفر تماشا داره. دعوت من همین است که برادرای عزیز همه کسا در برنامه 60 دقیقه برای فکر نظرهاتون بگید. اونجا برادر محیدین کبیری است و سلیم جان است. میتونه که برای فکر نظرهاتون در کامنت یا که بنویسه یا که بدروی در استریم فکر نظرهاتون بگید، سوالاتون بگید، جواباتون بگیرید. خب یک جهان تشکر برای آدمایی که اشتراک کردن. اصلا بینا برای اسدالله قبولت کنم. بفرما. الماس گوش کن. همین خدمت دونه که من تو اگر که همین اقرات کردم اقرات میکنم خیلی که رفتار کرد میکنم. همین مسئله که گفتی که دیسکاتک کودکان میروند همین را نمیدونست تو کی توش 18 ساله را من نمیدونست همین چیزا. من میدونم که تو 18 ساله را من نه که میروند مردم چون مردمی که دیسکاتک میرن اشتراک نمیکنن
انا آدمایی که مسجد میرن و اشتراک میکنن تلویزیون نشون میدن. انا بیار کیا کم بوده که برای مسجد رویش برای بسته وزارت برای مسجد رویش اشتراک بیارم 70 زن زیاده برای سطر برای نمی تنه در اینترنت رو مگی اشتراک کردن 70 زیاده دخترای نابالغ چیزی هست این شبکه اجتماعی ده برای شوکای برانه‌شون اشتراک کردن چی با یک دم نمیگن که نه این کارشون خوبه تا همون چیزا بیار که همین حکمت همین قدر تیک توک دشنامو در ایمو میشوه سبب در چه که اینا حکمت پیش رای اینا نمیگیره بیا اشتراک رو کنه سر رای اینا بگیره من خرسان میشم که حکمت ایمو لاحقل خوجا فقط محکم کردن 7 نفر خوجا محکم کردن در یک هفته 7 دختر خوجاندی را میدونی و پروستاکو الماس میدونی و خطونه بنکن گالوبوی میزنه شما من دوتونی میفهمم وقت خاصم پروستا حقیقت بگوی کو میدونم چه سطح رویز نک نمیگم همون نوره با من رای که من بمونمش در همیشه که شما همین حکمت در یگان جو یگان کس اشتراک کرده باشه همین آدمای تیک توک را اینستاگرام این همین آدمایی که دخترایی که میبرن در ایمو هر یک گپوی هستن که او گپا رو من گفته نمیتونم اعوذ بالله نه که دختری توجیک انا مورا همه شبکه اجتماعی بشینن هوا اجازه داده سودیم انا ما خورد نکردش اشتراک کسته 15 سودکم من هوا یاد شبیار کی رنگ تا بودن گوش کرد اسدالله وقت تا بودن در ریشوکش نوندن کو حمدی آخه بیس همی که ما بگو ما تا بودن در ریشوکش نوندن 15 سودکم محکمت کردن انا هوارم رنگ همین طوره انا مخ بیورن من نشونش بتیم ده همینجا بگم که حکومت ما کار کرده سوده شما کورس ده اگر فقط شما ایتزار نمیبینم دکی جایت منت بگو حاضی بخدا من بودم نخد شما تو کورای او چرا میگذرونه فقط بخدا من نمیگذرونم مثلا من لبه خوبی اگر حکومت چی حکومت اگر زندانی‌ها را مثال نهوی کرده اگر زندانی سیاسی هوی میکرد چون من نبرم نگم یک کاری خوب کنه حکومت چون من نمیگفتم زندانی سیاسی نسیم درنده یا زندانی سیاسی نسیم والله قسم یک از زندانی سیاسی هوی که اگه نیست والله یکم تایبه سیاسی نیست همش نرکمنت بزه همه خیلی هم بچه قیامتی قوزی بچه کی؟ قیامتی قوزی چکا کرده؟ آزادش کردن وای کیه؟ همه قیامتی قاضی کیه من نمیشناسمش قیامتی قاضی یکی از کماندانایی که حزب نهضت در سال 90 در همین صفی پیش میتینگا دا بود ترتیب دهنده جنگ شهروندی آخه این همیشه های برادری عزیز آخه من تره چیز بگم وقتی بر دقیقه توخته گفتی همون اوزبکو گیجا سر سیما شده سودی خیلی گیجا شدیم با تو سر سیما قمه گفتی اوزبکو ولی بیست الماس شما تا کوهوی که خیلی شما تا کور نخته بدیم نگر نپرتو فهمیدی؟ بر مینو توخته کده رو برای دولت ما کار کردستانه امبده امنیت کار کردستای نه اینکه شما این خیلی همین کام جنایت کن محکم شکنن همون؟ بله بیست تو بگو که حکومت ما کار کرده سوده سبب در چیه که برادری من با 7 سال دیگه زیاد میتونن حکومت چیکار کرده یا آدمی که در زندان در خونه محکم با 7 سال دیگه علاوه کردنش چی معنی داره سفیدی فروخته برادر یا کسی تجاوز کرده نه شاگردی مرحله قوت من شاگردی مرحله قوت نیستم من شاگردی یگان کس نیستم شاگرد گروه 24 رئیسش بود کی امو عبدالرحمن کیه عکت کی بود عبدالرحمن وصیف نیست اکت عبدالرحیم شاگرد یگان کس نبود که من گروه جوانو دا بود گروه 24 نبود که من گفت کی بیالی
گفت که ما ایزومه که من خیلی میکنم این دوست قطعی قشونه قبدگیم با کار کنم او پیغمبر رو کار میکنم خود چه پیغمبر رو بالا دونست کو وای گفت که من مقصد خوندگیم نمیام با عقلم بیام درسی عربا کشی کنم یا که راه بروم من میخوام در دولت کار بکنم بسالی چوا که معلمی تام خوندگی معلمی ها معلمی ها رودکی کایتالش دیگه تو منو بیا اکه ای توی التماس نکنه که رودکی کایتال چیه استمانی و این چیزا را بمون اسد لالی من تو را گفته شدم که تاریخی باید نمیگو با معلم بوده بولی کنزنش به سواده رودکی کایتالش دیگه نه خونیا گونجو نه تو نه من وقتم بچیدگی های من در برنامه آینده حتما ترا جواب میتیم به خدا من وقتم بچیده ساعت ایده ساعت گذشته اینا با وقتی یوتیوب هم سواد نداری من همو خاطری رحمانوف سواد دارم رحمانوف بیار قطعا دیبات کنه اگر من در سوالا جواب ندادم من دیگه گپ نمیزنم من گفته شدم که اسدالله علی اگر تو کی آخی من بطر یگان چیز ندارم من با رحمانوف رقابت دارم تو کی ما گوش که ما جبر دیدایم گشنه موندگیم جنگ شهروندی ده عذاب کشتگیم اما خدا نگهبانه در برنامه آینده صحبت نکنیم من جنگ هدفی من جنگ نیست من نمیگم که بیا بریم پرون کنیم استعفا گفت بسالی ای بچه همین رحمان فا ایروی تدانی خدا در همین تر روزه داری بله روزه مشکویدگیم آخی روزه داری در این ماه بزرگ دروغ نگو ایروی تدانی خدا همین من رحمان فا بگم که رحمانوف تو کمبدی داری سوید نداده سودی جای کار نیست مهاجرت در سطح اعلی همین کمبدی را اصلاح که همین من گناهگار میشم در دولت دموکراتی همین سوالی من جواب ده خب این گپا کی گفت تو اقرار نمیکنی میریم فلانی میکنیم به مردان میکنیم خطاکه خیلی زیرک نگی یگان محل من رحمان فا اقرار کردگی نیستم گوش کن نمیکنم شم یک سوال دست چه سوال ما که تو هست همین کار کاری من درست نکنه من وقتم بچیده نیست گوخی هیچ بی نهزت همچنین هیچ بی ترسی قبولش دیگه اصلا نیست در تاجیکستان کراچی کو خدا نگهبان تو چیز شبه در برنامه آینده صحبت میکنیم به خدا من وقتم 3 دقیقه گذشته باقی خدا نگهبان تو سلام علیکم تا برنامه های دیگه به خدا شما را میسپارم برادرای عزیز فراموش نکنه لایکاتون رو بمونه آبونه شوید در برنامه های ما تا برنامه های دیگه خدا نگهبان سلام علیکم